به نام خالق هستی، چه کسی پول مرا برداشت؟ فصل 5. از مأمور مالیات بپرسید. قوانین مالیات برای صاحبان تجارت و سرمایه گذاران نوشته شده است. پدر پولدار، بعد از اینکه شروع به کسب درآمد کردید، یکی از بهترین عناصر مدیریت، قدرت جذب و محافظت از پولتان، درک قوانین مالیاتی به منظور داشتن تمام مزیت‌های کسر و تعویق مالیات است. این مزیت‌های مالیاتی به درآمد شما شتاب می‌دهند و کمک می‌کنند گردش نقدی شما در حرکت باشد و افزایش پیدا کند. ما در برابر قوانین مالیاتی مساوی نیستیم. مالیات‌ها بزرگترین هزینه‌های انفرادی ماست و کارمندان در ظاهر کمترین مقدار کسر قانونی مالیات را دارند. شاید راجع به روز بیمالیات چیزی شنیده باشید که در نیمه ماه می در سال است. یعنی تمام پولی که از اول ژانویه تا نیمه ماه می به دست آورده اید صرف مالیات درآمد شما برای 1 سال می شود، قبل از اینکه برای خودتان درآمدی کسب کنید. دولت به صاحبان تجارت به دلیل ایجاد شغل قوانین مالیاتی تشویقی اختصاص داده است که کارمندان از آن محروم هستند. وقتی 4 ضلعی گردش نقدی را تحلیل کنید، درستی این تفاوت مالیاتی واضح‌تر می شود. اگر با جدول گردش نقدی آشنا نیستید، ما در کتاب آن در مورد 4 راه پولسازی به اجمال توضیح داده ایم. این کتاب برای کسانی که می‌خواهند در زندگیشان تحولی مالی ایجاد کنند بسیار کارآمد است. ای برای کارمندان، اس برای کارآفرینان، صاحبان تجارت کوچک یا متخصصان، ب برای تجار یا صاحبان تجارت و آی برای سرمایه گذاران است. در این کتاب تفاوت‌های ذهنی، احساسی و تکنیکی بین اشخاص را در هر بخش جدول روشن می‌کند. تفاوت بین سمت چپ E و S و سمت راست B I در مربع گردش نقدی این است که سمت چپ اشخاصی که برای کسب پول سخت کار می کنند را نشان می دهد. در سمت راست B کار تیمی و I کار کردن پول به جای شما را نشان می دهد. هدف این است که درآمد شما از سمت راست مربع باشد، یعنی پول شما کار کند. در اینجا تفاوت‌های بیشتری بین سمت چپ و سمت راست مربع آورده شده است. سمت B و I تیم. آزادی مهم است. تجربه به شما درس می دهد. سایر افراد تیم و پول شما کار می کند. سیستم ها برای شما کار می کند. موفقیت به شما زمان بیشتری می دهد. سود بازگشتی در سرمایه گذاری مهم است. درآمد نامحدود است. مزیت‌های مالیاتی زیاد. سمت E و S شخص. امنیت مهم است. دانشگاه به شما درس می دهد. شما کار می کنید. شما کار می کنید. موفقیت شما را مشغول تر می کند. منافع مهم هستند. درآمد محدود است. مزیت‌های مالیاتی کم. یک سوال پرتکرار این است که تفاوت بین یک تاجر در بخش S و بخش B در چیست؟
تفاوت پرمعنی و زیاد هستند. در یک مورد اگر صاحب تجارت اس کارش را متوقف کند، درآمدش هم متوقف می شود. به عنوان مثال اگر یک لوله‌کش کارش را متوقف کند، درآمدش هم متوقف می شود. تجارت ب نوعی از تجارتی است که توسط مجله فوربس به عنوان تجارتی با بیش از 500 کارمند تعریف می شود. تفاوت دیگر این است که تجارت بخش ب می تواند در یک لحظه در چند محل اجرا شود. به عنوان مثال مکدونالد در برابر همبرگر مامنت باب است که مامنت باب باید برای اجرای تجارت تمام وقت آنجا باشد. ما پیشنهاد می دهیم کارمندان تجارت نیمه وقتی را شروع کنند تا از قوانین کسر مالیاتی صاحبان مشاغل استفاده کنند. اغلب شروع تجارت بخش اس اولین قدم برای ایجاد یک تجارت ربع بی است. وجود قوانین مالیاتی متفاوتی برای بخش‌های مختلف جدول گردش مالی. قوانین مالیاتی برای هر ربع به طور قابل توجهی متفاوت است. قوانین مالیاتی متفاوت برای تحت فشار قرار دادن شدید سمت چپ مربع وضع شده‌اند. حتی کارمندان با حقوق بالا و اشخاصی دارای خود اشتغالی بر اساس منبع درآمدشان مالیات می‌دهند. در سال 1943 دولت آمریکا پرداخت مالیات امروزه را تصویب کرد که مربوط به مالیات درآمد کارمندان بود. نتیجه این بود که مالیات‌های درآمد کارمندان توسط کارفرما و مستقیم به جیب دولت واریز می‌شد. اغلب برای کارمندان جدید شوک بزرگی است وقتی درآمد واقعی خود را با پولی که میگیرند مقایسه میکنند. دولت مطمئن می شود سهم خود را ابتدا از کارمندان گرفته باشد. یک کارمند می تواند فقط پولی که بعد از مالیات می ماند را خرج یا سرمایه گذاری کند که در این حالت انتخاب‌های او را محدود خواهد کرد. امروزه برنامه‌های انتخاب مالیاتی خیلی کمی برای کارمندان وجود دارد. کارمندان به غیر از کسرهای مالیاتی جزئی معین شامل کسر سود محل اقامت و کسر مالیات برای شرکت در برنامه‌های حساب بازنشستگی مثل که 401 امکان کسر مالیات خیلی کمی دارند. دولت در سال 1986 اصلاحیه‌ای برای مالیات تصویب کرد که محافظت‌ها و کسرهای مالیاتی پیشین را حذف می‌کرد. محدودیت کسر ورشکستگی‌های منفعل به طور جدی حرفه‌های پردرآمد مثل پزشکی، وکالت، حسابداری، نقشه‌کشی و سایر مشاغل با لیسانس در بخش اس را تحت فشار می‌گذاشت. به علاوه اشخاص پردرآمد اکنون از کسرهای مالیاتی جزئی به خاطر توقف کسرهای شناخته نشده هم محروم بودند. در نتیجه امروزه فرصت‌های مالیاتی کمی در دسترس بخش‌های اس و ای میباشد. در صورتی که مالیات مزیت‌های زیادی برای اشخاص بخش‌های ب و آی تأمین می‌کند، برای همین به مردم پیشنهاد می‌دهم شغل روزانه ای یا اس خود را نگه دارند و تجارت پاره وقت سمت راست مربع را شروع کنند تا از مزیت‌های قوانین مالیاتی که از صاحبان مشاغل و سرمایه گذاران حمایت می‌کند استفاده کنند. یک تجدید نظر مالیاتی بزرگ به نام اصلاح آسودگی مالیاتی، رشد و مشاغل در سال 2003 به تصویب رسید که هر 4 ربع را توسط کم کردن نرخ مالیات درآمد تحت فشار قرار می‌دهد. به هر حال خیلی از مردم ادعا کردند که قسمت بزرگ سهام به بخش‌های ب و آی رفته است. بخش‌های خیلی ثروتمند
این درست است، زیرا بخش‌های ب و آی جایی است که مشاغل و پیشرفت‌ها تولید می‌شوند. اگرچه تمام مالیات دهندگان از کسر نرخ مالیات و سایر منافع بهره‌مند شدند، اما نگرانی من این است که بدون آموزش مناسب ذخیره مالیات به جای خرید یا ساخت سرمایه در موارد دیگر مصرف می شود. کاهش مالیات برای چه کسی است؟ کم کردن مالیات به عنوان یک عامل تشویقی بزرگ برای سرمایه گذاران تبلیغ شد، زیرا علاوه بر کم شدن نرخ مالیات درآمد، نرخ مالیات برای سود کلان و سود سهام که هر دو از بخش آی ناشی می شوند هم کم شد. کسر در نرخ مالیات سود سهام قصد نشان دادن مشکل مالیات دوگانه برای درآمد شرکت و سود سهام سهامداران را داشت. مالیات دوگانه حاصل از درآمد اول از سطح شرکت و سپس مجدداً در سطح سهامداران وقتی سود سهام را دریافت می‌کنند ناشی می‌شود. خیلی از تجارت‌های بخش ب که به عنوان شرکت‌های سهامی تشکیل شده اند باید به طور دقیق درآمدهای سالیانه خود را بررسی کنند و برنامه‌ای برای کاهش یا حذف این مالیات دوگانه داشته باشند. کسانی که سایر کتاب‌های من را خوانده اند شاید به یاد آورند که من مایل به استفاده از شرکت‌های سی برای تجارت هستم. خیلی از حسابداران بر این تمایل من انتقاد می کنند و می گویند استفاده از شرکت سی مالیات دوگانه دارد که اگر بدانید چه کار می کنید و برنامه های مناسب مالیات سالانه را انجام دهید این گونه نمی شود. این حسابداران هنوز به مشتریان خود پیشنهاد می‌دهند از مالکیت منحصر به فرد و شریک عمومی برای تجارت و املاکشان استفاده کنند. انتخاب نهاد درست برای تجارت یا املاک در حفاظت از سرمایه شما ضروری است. درصدی پیشنهاد: اگر چیز زیادی راجع به استفاده از نهادهای مشارکتی نمی‌دانید، کتاب گرد ساتون شرکت خود را داشته باشید و کتاب توصیه‌های پدر پولدار قبل از اینکه بیکار شوید به فکر یک تجارت باشید برای شما مناسب است. این کتاب تفاوت بین شرکت‌های سی، شرکت‌های مسئولیت محدود LLC و شرکت‌های اس و زمان مناسب استفاده از آنها را شرح می‌دهد. کتاب گرد هم توضیح می‌دهد چرا مالکیت‌های منحصر به فرد و شرکای عمومی راه‌های خیلی ریسک پذیری برای نگهداری سرمایه هستند و هم محافظت حداقلی برای شما تأمین می‌کند. این روش زمان زیادی برای شما می‌خرد، پول زیادی می‌آورد و کمک می‌کند سوالات درستی از حسابدار و وکیل خود بپرسید. قوانین متفاوت مالیاتی برای سرمایه‌های متفاوت. علاوه بر آن می توانید مزیت‌های قانون مالیات را توسط بازبینی هر کدام از دسته‌های سرمایه تشخیص دهید: تجارت، املاک و مستغلات، اوراق بهادار. تصمیم به راه اندازی یک تجارت پاره وقت بگیرید که به شما آموزش تجارت دهد. یکی از دلایلی که شروع یک بازاریابی شبکه‌ای را پیشنهاد می‌دهم، اگرچه خودم در این کار نیستم، این است که یک تجارت بازاریابی شبکه‌ای به افراد کوچک شانس ساخت تجارت بی را می‌دهد. بازاریابی شبکه‌ای به افراد کوچک فرصت استفاده از سیستمی که پتانسیل توسعه مالی نامحدود را دارد می‌دهد. می توانید با تجارت کوچک S شروع کنید و با تلاش به بخش B برسید. اگر بازاریابی شبکه‌ای خوب بود، دریافت‌های شخصی تنها حمایت‌های معنوی نیستند، بلکه آموزش مهارت‌های تجارت است که در دانشگاه یاد نخواهید گرفت،
اما برای موفقیت در دنیای واقعی لازم می باشد. برای همین اغلب به کسانی که نگران موفقیت‌های مالی و استقلالشان هستند بازاریابی شبکه‌ای را پیشنهاد می‌دهند. به این دلیل همیشه میگویم بهترین سرمایه گذاری که می توانید انجام دهید سرمایه گذاری در تجارت بخش بی خودتان است. این راه به شما بیشترین محافظت در این دنیای متغیر را می دهد. آیا شروع یک تجارت دارای ریسک است؟ جواب بله است، اما چیزی که معلوم است کمبودن محافظت برای افراد در بخش ای و اس می باشد. شکست های آنها معین نیست ولی ضمانت شده خواهد بود. زیانهای خوب، زیانهای بد. یکی از دلایلی که خیلی ها از سرمایه گذاری می ترسند به خاطر هراس از بین رفتن پولشان است. تا به حال هیچ نبوده که سرمایه گذاری ضرر نکرده باشد، همانطور که فقط وام خوب و وام بد وجود دارد یا درآمد خوب و درآمد بد، ضرر خوب و ضرر بد هم وجود دارد. دوستی دارم که $1,000,000 در بازار سهام از دست داد. اگرچه احساس خیلی بدی برای این ضرر داشت، اما فکر کرد میتواند راهی برای جابجا کردن این زیان با کسر مالیات پیدا کند. به عبارت دیگر، او راهی برای تبدیل آن ضرر به نوعی مزیت مالیاتی پیدا کرد. وقتی از پیش حسابدار مالیاتی برگشت به من زنگ زد و گفت میدانستی کسری که هر ساله در مالیات خواهد داشت $3,000 برای این ضرر است؟ با این نرخ 300 سال طول خواهد کشید که $1,000,000 شود. برای دوست من ضررش در بازار سهام ضرر بدی بود. پولش را از دست داد و مأمور مالیات اجازه کسر مالیاتی بیشتری به او نداد. بزرگترین ضرر در بین ناراحت کننده ترین ضررها سرمایه گذاران متوسطی که در برنامه بازنشستگی K401 شرکت داشتند بدترین ورشکستگی را تجربه کردند. کسانی که در این اتفاق حضور داشتند از مزیت‌های مالیاتی هم بی بهره بودند. حداقل دوستم که $1,000,000 از دست داده بود توانست $3,000 کسر مالیاتی در سال داشته باشد. کسانی که در برنامه بازنشستگی پول از دست دادند هیچ کسر مالیاتی دریافت نکردند. حسابداران با من بحث می کردند و می گفتند هیچ مزیت مالیاتی از ورشکستگی وجود ندارد، زیرا پولی که برای برنامه بازنشستگی سرمایه گذاری شده است مثل K401 در اصل تحت تسلط مالیات نیست. برای همین شرکت کنندگان باید در طی سال مشارکت در درآمد مشمول مالیات فردیشان کسر داشته باشند. به هر حال اگر از کسانی که امروزه حقوق بازنشستگی آنها به خاطر ضرر بازار نصف شده است بپرسید، می‌فهمید که این ورشکستگی واقعی است. شکست در املاک و تجارت ضرر خوب است. کسی که در ساختمان، تجارت یا املاک سرمایه گذاری می کند می تواند از مزیت‌های ضرر معینی استفاده کند. به عنوان مثال صاحب تجارتی را در نظر بگیرید که چند میلیون دلار از دست بدهد. این شخص قادر خواهد بود تا این مبلغ را از مالیات سایر درآمدهایش کم کند. اگر تجارت NOL زیان عملیاتی خاص در شرکت C باشد، صاحب تجارت می تواند شرکت خود را به تجارت دیگری که مناسب است و می توان زیان را به کار گیرد بفروشد. البته قوانین محدود کننده‌ای وجود دارد که باید پیروی شود.
اغلب میشنوم مردم میگویند ساختن این تجارت ریسک پذیر است. اگر از نقطه نظر مأمور مالیات به سرمایه نگاه کنید، سرمایه گذاری در بازار سهام و سهام متقابل ریسک بیشتری دارد. اگر با ساخت یک تجارت زیان بزرگی بدهم، میتوانم از ضررم کسب کنم یا سایر منافع را دریافت کنم. اگر در اوراق بهادار پول زیادی از دست دهم، در بیشتر موارد این ضرر واقعی است، چون سود مالیاتی خیلی کمی برای آن وجود دارد. برای سرمایه گذاران املاک، مأمور مالیات نوعی مالیات تشویقی با عنوان کاهش بها برای سرمایه گذاران پیشنهاد می دهد. کاهش بها مثل ضرر برای اوضاع مالی خیلی از سرمایه گذاران است، ولی این ضرر واقعی نیست. این کاهش بها یک کسر فریبنده می آفریند که منجر به ضرر اوراق بهادار می شود. یک سرمایه گذاری خوب املاک برای شما گردش نقدی مثبتی تولید خواهد کرد، ولی می تواند با کسر کاهش بها از درآمد اجاره خود محافظت کنید. در نتیجه هیچ مالیاتی برای درآمد اجاره به شما تعلق نمی گیرد. به علاوه قادر خواهید بود سایر درآمدها را با ضرر منفعل از املاکتان به اندازه $25,000 یا بیشتر جابجا کنید. البته اگر شغل شما یا همسرتان بازار املاک باشد، یک مزیت اضافی این است که بهای ملک ممکن است در حقیقت رشد کند. اگرچه مأمور مالیات به سرمایه گذار اجازه می دهد ادعای کاهش بها برای کسر کاهش بها داشته باشد. وقتی برای اولین بار شروع به سرمایه گذاری کردم، این حق امتیاز به نظرم بی‌معنی بود. حتی امروز وقتی تلاش می کنم این حق امتیاز را بیشتر درک کنم، گیج می شدم. یکی از دلایلی که می توانم به سود بالا در سرمایه گذاریم برسم این است که مأمور مالیات به من حق امتیاز کسر مالیات با نام کاهش بها را داده است. استراتژی مالیاتی برای اوراق بهادار. قانون مالیات با سرمایه گذاری‌های بلند مدت در بیشتر اوراق بهادار به وسیله کاهش نرخ مالیات برای سود کلان بلند مدت و درآمد سود سهام به طور مطلوب رفتار می‌کند. یکی از کمترین کسر مالیات‌ها در دسترس کارمندان مربوط به شرکت در برنامه بازنشستگی است. مجدداً پدر پولدار این را یک پس‌انداز نامید، نه سرمایه گذاری، پارک کردن پول به جای شتاب دادن به آن. افزودن بر نرخ کاهش مالیات برای سود کلان و سود سهام استراتژی‌های دیگری مربوط به اوراق بهادار وجود دارد. برنامه پدر پولدار من ساخت تجارت، سرمایه گذاری در املاک و سپس سرمایه گذاری اوراق بهادار بود. روی هم رفته این استراتژی شامل توجه گردش نقدی و مالیات‌ها به خوبی توجه به محافظت است. کسی که در سهام سرمایه گذاری می کند اغلب به EBITDA یعنی درآمد قبل از سود، مالیات‌ها، کاهش بها و استهلاک سرمایه یا نرخ قیمت کسب درآمد PA منسوب می شود. اگرچه این اصطلاحات مشهور شده اند، آیا واقعاً به شما گفتند چه چیز را باید بدانید تا یک تصمیم آگاهانه برای سرمایه گذاری بگیرید؟ خلاصه، در اینجا برخی از نکات مهم قانون مالیات را ذکر می کنم. به وسیله انتخاب نهاد مناسب برای نگهداری سرمایه‌تان، محافظت از سرمایه را حد اکثر و مالیات آن را حداقل کنید. مالیات‌های خود را توسط زمانبندی کردن مالیاتی مناسب بر اساس یک قاعده منظم و با همکاری مشاور مالیاتی خود کاهش دهید. هرگاه که شانسی در قانون مالیات برای تحلیل فشار آن بر خود یا سرمایه‌تان داشتید، با مشاور مالیاتی صحبت کنید.
یک تجارت پاره وقت را شروع کنید. هزینه‌های شخصیتان را مرور کنید تا ببینید آیا محدوده‌ای برای هزینه‌های قانونی تجارت وجود دارد. فرهنگ لغات سرمایه گذاری را یاد بگیرید تا بتوانید سوالات بهتری از مشاور خود بپرسید. توسط برنامه ریزی مناسب برای سرمایه‌تان و حداقل کردن مالیات ها گردش نقدی خود را حداکثر کنید. پول پسنداز شده از کسر مالیات را صرف خرید و دوباره سرمایه گذاری کنید. این کتاب شاهکاری ماندگار در مورد مدیریت نوین مالی از زبان دو ثروتمند بزرگ دنیاست. در این کتاب یاد می‌گیریم چگونه ثروتمند شوید و با بالا بردن خلاقیت مالی خود ثروتمند بمانید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.